سلام دوستان عزیزم، به کانال بافتنی با مینا خوش اومدید. امیدوارم که حالتون خوب باشه دوستان. امروز براتون این پیراهن دخترونه رو آماده کردم که کلاسیک هستش و بسیار زیبا هست که از بافت رکن و بافت کش باف و یک نوع پیچ برای قسمت جلو و آستین استفاده کردم که در حین باف همه اینا رو توضیح دادم و برای حاشیه لباس که دکمه ها رو روش دوختم و جا دکمه زدم از بافت آکاردئون استفاده کردم که این رو هم در حین باف توضیح دادم. برای یقه از بافت کشباف و کشباف ما اینجا کشباف 4x4 هستش. از 3 تا کلاف مارک کارتوپو استفاده کردم و میل سیمی شماره 3.5 که این لباس برای بچه‌ای که 2 ساله هست و اگر ریزنقش باشه تا 2 سال و نیم هم میتونه این رو بپوشه. امیدوارم که شما هم ببافید و از بافت این لباس لذت ببرید و اگر خوشتون اومد عضو کانال من بشید. خب اگر آماده هستید با هم بافت این لباس رو شروع میکنیم. دوستان عزیز، برای این بافت این پیراهن من قسمت پشت رو شروع کردم. 80 تا دونه سر انداختم. بعد این 80 تا دونه رو باید به شکل بافت رکن ببافید، یعنی اینکه همه رو از زیر باید ببافید. فقط برای اینکه برای دوختنش مثلا برامون راحت تر باشه باید یه جوری ببافید اولین دونه ها رو که اینجا یه برجستگی هایی بیفته که برای دوختن دیگه براتون آسون تر باشه. ببینید اولین دونه رو نخ رو به این، من این رو اول درست کنم، باید همه رجا رو از زیر ببافیم برای بافت رکن. اولین دونه رو هم تو رج اول ببافید. به این صورت همه دونه ها رو از زیر می بافم. یعنی برای قسمت پشت که میخوام بافت رکن ببافم کار خاصی نداره، همین 80 تا دونه رو به شکل بافت رکن یعنی هر رج از زیر شروع کنید به بافتن. حالا من میبافم بعد بهتون میگم که باید چند رج و چند سانتی متر شده بهتون میگم. الان قسمت پشت رو به صورت بافت رکن بافتم انقدر که الان سانت میزنم. دقیقاً 23 سانتی متر شده. خب حالا که انقدر بافتم باید بیام این قسمت رو کشباف یه چند تا رجی کشباف ببافم. ببینید 2 تا دونه اول و 2 تا دونه آخر رو به صورت بافت رکن همینطور ادامه میدم و بعد کشباف 4x4 هم رو میبافم. یک دونه از 2 تا دونه از زیر. این 2 تا دونه از زیر همیشه از زیر میبافمش. بعد از اینجا بافت کشبافم رو شروع میکنم. 4 تا از رو میبافم. 3 4 تا از رو و 4 تا از زیر. 2 تا 3 تا 4 تا 4 تا از رو. یکی 2 تا 3 تا 4 تا از رو و 4 تا از زیر. خب من این رو به همین صورت می بافم تا 2 تا مونده به آخر. خب الان رسیدم به قسمت آخر بافت که 4 تا دونه رو از رو بافتم و این 2 تا دونه موند که گفتم باید به صورت بافت رکن ادامه بدم. خب این دو تا رو از زیر می بافم. برای رج بعدم ببینید نخم رو اون سمت میذارم و این 2 تا رو دوباره به صورت بافت رکن می بافم. و بعد دوباره کش بافم رو شروع میکنم به بافتن. 4 تا زیر رو زیر میبافم، 4 تا روها رو رو میبافم، یعنی به همون صورت که دونه ها رو میبینم دیگه میبافم. الان اینجا 4 تا زیر هست، 4 تا رو، 4 تا زیر، 4 تا رو تا انتها به همین صورت هستش. حالا من میام یه
انقدی باید ببافیم. تقریبا یه 13-14 رج میبافم این کشباف رو به همین صورت. خب دوستان، من الان 13 رج کشبافم رو بافتم که سانت میزنم ببینم که چقدر شده. ببینید دقیقاً 4 سانتی متر شده. خب بعد از اینکه 4 سانتی متر کشبافمون تموم شد، دوباره باید بافت رکنمون رو شروع بکنیم و وقتی که میخوایم این قسمت رو از زیر ببافیم کم کردن هم داریم. ببین توی این قسمت هایی که بافت گندمی داریم، توی این 4 تا باید دونه کم بکنیم توی این قسمت ها و از این 2 تا دونه وسط رو باید 2 تا یکی بکنیم. خب به این صورت انجام میدیم. ببینید این 2 تا دونه اول که گفتم همیشه باید از زیر ببافیم توی این قسمت، نخم رو این سمت میندازم که این برجستگی ها درست بشه. خب این 2 تا دونه که از زیر هستش و بعد رسیدیم به این 4 تا دونه‌ای که بافت گندمی داره. دونه اول رو میبافم، دونه دوم و سوم رو با هم دیگه یکی میکنم. ببینید دوستان، شما باید نگاه بکنید که اگه جهت دونه هاتون مثلا فرق داره و به این صورت وقتی کور میکنید گندمیتون منظم نیست، جهت دونه هاتون رو تغییر بدید. الان برای من نیازی نیست که جهتش رو تغییر بدم. بعد دونه 4م رو هم از زیر میبافیم، بعد این 4 تا رو هم از زیر میبافم من. دوباره رسیدم به این 4 تا دونه گندمی. دونه اول رو از زیر میبافم، دونه دوم و سومش رو با هم دیگه کور میکنم تا انتها به همین صورت انجام میدم. دونه 4 رو از زیر میبافم، این 4 تا دونه رو هم از زیر. کلا بافت ما از زیر هستش و فقط توی این قسمت ها باید 2 تا یکی بکنیم. به این صورت اینا رو از زیر میبافم، یه دونه هم از اینجا از زیر میبافم و 2 تا یکی میکنم. به این صورت دوباره اینا رو از زیر میبافم، یه دونه هم از زیر میبافم، 2 تای وسط رو با هم 2 تا یکی میکنم. به این شکل من این رو میبافم. خب من کور کردن ها رو انجام دادم. الان دونه ها رو شمردم، 70 تا دونه روی میلمون باید باشه. وقتی که 70 تا دونه موند، کار خاصی نباید انجام بدیم. باید یه چند رجی، یه 15-16 رجی باید ببافیم تا برسیم به حلقه آستین و بافتمون هم تمام رکن هستش. یعنی 8 تا از این بافت رکن که داشته باشیم فکر کنم کافی باشه، یا همون 16 رج ببافیم کافی هستش و بعد حلقه آستین رو باید شروع کنیم به بافت. خب الان من بافت رکن رو خب همش از زیر هستش، به این صورت نخم رو این سمت میندازم و به این صورت شروع میکنم به بافت زیر. خب این 16 رج رو من میبافم، بعد حلقه آستین میندازیم. الان من 8 تا بافت رکنم رو بافتم، یعنی در واقع 16 رج بافتم که سانت میزنم الان. خب اینم دقیقاً 4 سانتی متر شده. خب الان باید حلقه آستینمون رو باز بکنیم. برای حلقه آستین کلا 6 تا دونه میخوام کور بکنم. 6 تا این قسمت، 6 تا این قسمت، ولی 5 تاش رو یک مرتبه کور میکنم و بعد یه دونه هم تک باید کور بکنیم. به این صورت هستش کور کردنمون. ببینید 2 تا دونه اول رو، اینو من جهتش رو تغییر میدم، 2 تا دونه اول رو به همین شکل کور میکنم، این یک دونه، و بعد دونه بعد رو میبافم، از زیر دونه قبلی در میارم، این 2 تا دونه به همین شکل انجام میدم. 3 تا دونه این رو میبافم، از زیر این در میارم، 4 تا و 5 تا و بعد بافت رکنم رو ادامه میدم. اون سمت هم دقیقاً باید 5 تا کور بکنم. من بافت رکن رو میبافم،
خب من بافت رکن رو بافتم. الان این قسمت هم باید 5 تا رو کم بکنم که دقیقا مثل همون قسمت شروع میکنم به کم کردن. 2 تا دونه رو به شکل ساده کم میکنم به این صورت. 2 تا دونه رو یکی میکنم یعنی این 1 دونه و بعد این رو میبافم، از زیر این در میارم. 2 تا، 3 تا، 4 تا و 5 تا. خب این 5 تا رو هم کور کردم. الان بافت رکنم رو ادامه میدم. بافت رکن رو ادامه میدم میرسم به اینجا. اینجا باید 1 دونه کم بکنم. خب الان رسیدم به این 2 تا دونه آخر که به این صورت این 2 تا رو همینجا کم میکنم. ببینید به این صورت کم کردم. دوباره رج بعد باید دونه هامو رکن ببافم تا برسم به این 2 تا دونه آخر که دیگه کم کردن نداریم. این رو شروع میکنم بافت رکنم رو به بافتن، میبافم اینو تا برسم به این 2 تا دونه آخر. خب رسیدم به این 2 تا دونه آخر دقیقا مثل همون قسمت که کور کردم. اینجا رو هم از همینجا به این سمت 2 تا یکی میکنم. به این صورت 2 تا یکی میکنم. دیگه کور کردن نداریم. الان ببینید لباس ما به این شکل در اومده. اینجا حلقه آستین هست. از این قسمت میشمارم من 1 2 3 4 5 6 7 8 9 تا شده. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 تا الان به ما بافت رکن داده. خب از اینجا من یه علامت میزنم. اینجا آخرین باری بودش که کور کردیم برای حلقه آستین و الان تا یقه باید ببافیم. یه چند سانتی باید ببافیم. من میبافم بعد بهتون میگم که چند رج بافتم و چند سانتی متر شده و بعد یقه رو شروع میکنیم به بافت. خب دوستان الان من بعد از این علامت گذار شمردم 20 تا بافت رکن بافتم که براتون سانت میزنم. از اینجا تقریبا 9 سانتی متر شده. خب بعد از اون باید این قسمت رو یه گودی در بیاریم برای یقه و این قسمت هم برای سرشونه داشته باشیم. اینجا 17 تا دونه رو من میبافم به شکل بافت رکن برای سرشونه. 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17. خب این رو برای سرشونه گذاشتم. بعد 2 تا دونه هم میبافم و بعد این رو کور میکنم به این شکل. این برای یقه هست. این 2 تا دونه که بافتم به این شکل کور میکنم و بعد این یه دونه میبافم، کور میکنم تا 17 تا هم اون سمت بمونه. اینو من به این شکل کور میکنم تا 17 تا این قسمت بمونه. خب الان 17 تا کلا روی این میل داریم که از زیر من میبافم این رو. یعنی همون بافت رکنم رو ادامه میدم. یک دونه دیگه باید از سمت یقه کور بکنیم و بعد بافتمون اینجا به انتها میرسه.
برمیگردم. 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15. این دوتا رو به این شکل از این سمت کور میکنم، دوتا یکی میکنم، یعنی به این شکل. دیگه کور کردن لازم نیست. حالا من این رو یک رجه دیگه میبافم و بعد کورش میکنم. به این صورت. خب این قسمت، حالا بخوام که یه قسمت یه ذره دیگه بره بالاتر، یکم گودتر بشه، یک رجه دیگه هم میبافم. اینو یه رجه دیگه میبافم. نگاه میکنم اینو الان کافی هستش. اینجا رو کور میکنم، این دوتا رو نخ رو از زیر میندازم، این دوتا رو ساده کور میکنم، بقیهش رو به این شکل کور میکنم. پس برای سرشونه 15 تا دونه بود که کور کردم. خب اینو من به این صورت تا انتها کور میکنم و بعد باید این قسمت هم نخ اضافه بکنیم و دقیقا مثل همین سمت ببافم. خب این قسمت رو من کور کردم. ببینید این قسمت کلا 17 تا دونه بود دیگه، یک دونه هم اینجا کور کردم. کل دونه هایی که برای سرشونمون 16 تا هستش که من اشتباهی گفتم 15 تا. الان باید این یکی سرشونه رو ببافیم. اینجا نخ اضافه میکنیم و شروع میکنیم به بافت. من این رو برمیگردونم، نخ رو اضافه میکنم و از همینجا شروع میکنم به بافتن. از زیر میبافم. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 و بعد برمیگردم دوباره بافتم رو رکم میبافم. یک دونه باید اون قسمت کور بکنیم. خب به این دوتا دونه آخر رسیدم. این رو به این شکل کور میکنم. خب دیگه اینجا کار خاصی نداره. مثل همین قسمت من این رو میبافم و بعد کور میکنم. دوستان عزیز، برای بافت آستین 50 تا دونه من سر انداختم. ببینید من الان یکی از آستینا رو آماده کردم که براتون توضیح میدم. ببینید ابتدا
50 تا دونه که سر انداختم کشباف 4 در 4 بافتم، یعنی 4 تا از زیر 4 تا از رو و بعد بافت رکن بافتم و دونه اضافه کردم که همه رو براتون توضیح میدم. و این قسمت آستین هم از یه نوع پیچی استفاده کردم که این رو هم در حین بافت براتون توضیح میدم که پیچ شاخ گوزنی بهش میگن و این قسمت ها هم دونه کم کردم که همه رو بهتون میگم که چند رج یک بار باید کم بکنید. یه همچین آستینی الان میخوایم با هم ببافیم. خب 50 تا دونه سر میندازیم. ببینید یه چیزی رو من فراموش کردم بهتون توضیح بدم. این قسمت ها رو ببینید که به صورت برجسته شده. خب بافتمون رو باید به این صورت ببافیم، هم این قسمت هم این قسمت، که از اینها برای دوخت میتونیم استفاده بکنیم و دوخت تمیزی به ما میده. خب شروع میکنم. ببینید اولین دونه و آخرین دونه رو همیشه باید از زیر داشته باشیم، یعنی ببافیم به این صورت که حتی اگرم داریم مثلا دونه رو نبافته در میاریم نخمون از زیر باشه که اون حاشیه‌ای که بهتون گفتم درست بشه. اولین رج اولین دونه رو میبافم از زیر به این صورت و بعد با 4 تا از رو شروع میکنم به بافت. 1 2 3 4 تا از رو و 4 تا از زیر. 1 2 3 4 تا از زیر 4 تا از رو. 2 3 4 دوباره 4 تا از زیر 3 4 من این رج رو میبافم. 1 2 3 4 4 تا از زیر 4 تا از رو. 1 2 3 4 1 2 3 4 تا از زیر دوباره 4 تا از رو. 3 4 1 2 3 4 تا از زیر 1 2 3 4 تا از رو و 4 تا هم از زیر. 1 2 3 4 و دونه آخر رو هم از زیر میبافیم. و بعد رج بعد که میخوایم بافت رو شروع بکنیم ببینید نخ رو از زیر بندازید که اون حاشیه‌ای که بهتون گفتم برجستگیه به وجود بیاد و بعد دونه اول رو نبافته بردارید و بعد دیگه دونه ها رو به همون شکلی که میبینیم میبافیم. یعنی 4 تا رو الان هستش، 4 تا رو میبافیم، 4 تا رو زیر میبافیم، یعنی کشباف 4 در 4 میشه. ببینید الان این دونه ها زیره، 4 تا از زیر. به همین صورت کشبافمون رو میبافیم. یه 10 سانتی متر من بافتم برای اون آستین. 10 سانتی متر این کشبافمون رو میبافیم. فقط دونه های اول و انتها رو فراموش نکنید به اون صورتی که گفتم ببافید. من 10 سانت میبافم برمیگرد. من الان 10 سانتی متر بافت کشبافم رو به همون صورتی که بهتون گفتم بافتم. ببینید الان این قسمت رو من بافتم و باید این قسمت ها رو شروع بکنم.
از این قسمت تا این قسمت که حلقه هستش من هر 6 رج یک بار دونه اضافه کردم. یه دونه از سمت چپ و یک دونه از سمت راست دونه اضافه کردم، هر 6 رج یک بار. و بافت مدلم رو هم از اینجا شروع کردم. ببینید وقتی که به اینجا میرسیم باید 58 تا دونه داشته باشیم. یعنی ببینید اینجا 50 تا دونه داشتیم. وقتی که هر 6 رج یک بار دونه اضافه بکنیم 2 4 6 8، یعنی 4 مرتبه من اینجا دونه اضافه کردم سمت چپ و راست رو و کلا 8 تا دونه اضافه کردم و اینجا 58 تا دونه که شد بعد این وسط مدلم رو شروع کردم. خب الان باید بافت رکن رو شروع بکنم، 6 رج ببافم. ببینید این نخ رو این سمت بذارید که این حاشیه رو بهتون بده، اینو فراموش نکنید. خب الان دیگه بافت کش باف نمی بافم، بافت رکن باید ببافم. تمام دونه ها رو میام از زیر می بافم به این صورت. همه دونه ها رو از زیر می بافم به این شکل. کلا 6 تا رج که شد بعد اضافه کردن دونه ها رو براتون توضیح میدم. خب دوستان من الان 6 رج بافتم، یعنی هر 6 رج ما 3 تا باید از این بافتای رکن بهمون بده. 1 2 3. 3 تا بافت رکن که شد باید دونه اضافه بکنیم. 3 تا بافت رکن یا همون 6 رج. دونه اول رو در بیارید نبافته و نخم از زیر باشه و اینجا دونه اضافه بکنید به این صورت. دونه اضافه کنید، یک دونه اینطوری ببافید و یک دونه هم از اون سمت ببافید. یک بار دیگه بهتون میگم نگاه کنید، یک دونه به این شکل، یک دونه به این شکل از زیر ببافید و این رو رها نکنید و بعد یک دونه هم از زیر همون دونه در بیارید. ببینید دوتا شد. خب به این شکل همیشه دونه اضافه بکنید و بافت رکنمون رو ادامه میدیم و اون سمت هم باید به همین صورت دونه اضافه کنیم. من این رج رو میبافم. بافت رکنم رو ادامه میدم تا برسم به 2 تا دونه آخر. من تون میبافم. خب الان رسیدم به این 2 تا دونه آخر. این آخری که حاشیه هستش اینجا هم باید دونه اضافه کنیم دقیقا مثل همون سمت. یک دونه اینطوری میبافم و یک دونه هم از زیرش. خب اینجا هم الان یک دونه اضافه کردم و دونه آخر رو هم از زیر میبافم. خب الان این رجی هستش که ما دونه اضافه کردیم. خب این رو حساب نمی کنیم و بعد دوباره 6 رج دیگه می بافیم، به همین صورت دونه اضافه می کنیم تا دونه های ما برسه به 58 تا دونه. خب دوستان عزیز الان من هر 6 رج یک بار دونه اضافه کردم و الان سانت میزنم بهتون میگم که چقدر شده. خب 10 سانت که کشبافمون بود از این قسمت 16 سانتی متر شده، یعنی این قسمتی که بافتم 6 سانتی متر هستش و آخرین بارم که دونه اضافه کردم من این قسمت هستش و اینجا یه علامت گذار گذاشتم. الان دونه هایی که روی میل هست 58 تا دونه داریم. خب بعد الان میخوایم تا اینجا رو بافتیم. خب ببینید این قسمت که مدل داره، این قسمت که فقط بافت رکن هست اینجا یکم اینطوری برآمده شده. اینو فکر نکنید که مثلا اشتباه بافتید، کلا این مدلش اینطوریه. ببینید وقتی که آستین تا میشه به این صورت در میاد. ببینید
یکم اینجا برآمده تر هستش. خب الان میخوایم این مدل رو اینجا بزنیم. برای این قسمت من 2 تا 8 یعنی 16 تا دونه وسط رو برای این مدل در نظر گرفتم که 8 تا دونه این بافت این سمت هست، 8 تا دونه برای بافت پیچ این سمت هستش و این سمت میشه 21 دونه میمونه از این 58 تا و 21 هم برای این سمت میمونه که الان برای شما توضیح میدم که چطور باید این پیچ وسط رو ببافیم. خب ابتدا 21 دونه این سمت رو میبافم. 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 این 21 دونه که بافت رکنه بافتم. الان این 16 تای وسط رو باید به شکل بافت رو ببافیم چون که دیگه ساده بافی داره و دونه ها باید جابجا بشن. الان که نه 6 رج باید ببافیم و بعد این کار رو انجام بدیم. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 این 16 تا دونه رو من از رو بافتم و سمت روی لباس این سمت هستش. خب از رو بافتم. الان باید این 21 این سمت رو هم از زیر به صورت بافت رکن ببافیم. 2 3 4 شمردنم نمیخواد دیگه 21 دونه هستش. این 21 دونه رو میبافم. به این شکل. خب از زیر. خب الان من یک رج بافتم. اینجا هم که دونه اضافه کرده بودیم دیگه. خب باید یه رجشو که بافتم باید 5 رج دیگه ببافم این قسمت رو، مثل همین قسمت که 6 رج یک بار دونه اضافه می کردم باید تا به حلق آستین می رسیم این کار رو انجام بدیم. الان یک رج بافتم، 5 رج دیگه باید ببافم تا دوباره دونه اضافه کنم سمت چپ و راست و این قسمت ببینید 12 تا رو باید بافت ساده ببافیم دیگه. الان مثلا اینجا باید از زیر ببافم. کلا 6 رج من به این صورت میبافم. ببینید الان این رج هم براتون میبافم. الان این دومین رج هستش. خب این 21 بافت رکن هست همیشه. خب بعد الان رسیدم به این 16 تا دونه‌ای که برای مدلم گذاشتم. فعلا که نمیخوام مدل رو بزنم، باید 6 رج ببافم و بعد مدل رو بزنم. خب الان این دومی رجمون هستش. ببینید اینم ساده بافیه دیگه. اون قسمت از رو بافتیم، الان از زیر میبافیم. خب به همین صورت این قسمت ها بافت رکن بافته میشه. این قسمت هم ساده بافی هسته. 6 رج میبافم. الان دومی رج بودم من میبافم و بعد باید مدل وسط رو بندازیم. خب دوستان الان من 6 رجی که گفتم بافتم. الان باید دونه اضافه بکنیم. ببینید بعد از این علامت گذار 1 2 3 تا بافت رکن به من داده. خب بعد از 3 تا بافت رکن باید دونه اضافه کنم و این وسط هم باید مدلم رو بندازم. خب برای دونه اضافه کردن به این صورت بود که دونه اول رو در می آوردیم، بعد
این دونه جهتش رو من درست کنم و دونه بعد رو به این صورت یک دونه میبافتم و یک دونه هم از قسمت زیرش به این صورت و بعد بقیه بافتم رو ادامه میدم. از زیر هست، یعنی بافت رکن هست. خب الان این قسمت شد 22 تا دونه. به این صورت میبافم. خب الان رسیدیم به این قسمت 16 تا دونه این قسمت که میخوایم مدل بندازیم. ببینید برای اینکه دونه ها در نره از یه میل کمکی استفاده بکنید که به این صورت ببینید 4 تا دونه رو روی این میل کمکی میندازم، 2 تا، 3 تا، 4 تا. خب بعد اینو زیر میبرم به این صورت. اینو زیر میبرم و این دونه هایی که روی میل اصلی هستش رو اول میبافم. 4 تا دونه شو. 1 2 3 4. بعد از اینکه این 4 تا رو بافتم میام این 4 تایی که این زیر هستش رو میبافم. نخ رو زیر میندازم، این 4 تا رو به این صورت از زیر میبافم. 1 2 3 و 4 به این صورت. ببینید الان این پیچ من به این سمت هستش. خب بعد حالا این 8 تای بعدی رو به این شکل میبافم. 4 تا دونه رو روی میل کمکی میندازم. اینو جهتاشون با هم دیگه فرق داره وگرنه دوتاشون جابجایی دونه هاست. 2 3 دونم در رفت، درستش کنم. خب 1 2 3 4 تا. اون سری من میل کمکی رو زیر انداختم. الان همین میل کمکی باید رو باشه. خب وقتی که رو هست ابتدا این 4 تا دونه‌ای که روی میل اصلی هستش رو ببافید. 1 اینجا رو سفت کنید. 2 3 4. پس هم توی این قسمت هم این قسمت اول دونه هایی رو بافتیم که تو میل اصلیمون هست. فقط دونه هایی که روی میل کمکی اینجا بود زیر انداختیم، اینجا رو. خب الان میایم این 4 تایی که توی میل کمکی هستش رو میبافیم. نخمون این قسمت هست. اینجا میندازم به این شکل. 1 2 3 و 4. خب و بعد ادامه بافت رو میبافم. دیگه اینا از زیر هستش. ببینید الان این به این شکل در اومد. این قسمت آخر رو هم باید یه دونه اضافه بکنیم. خب رسیدم به این دونه‌ای که باید اضافه کنم. یک دونه از زیر میبافم. ببینید یک دونه از زیر میبافم، یک دونه هم از این سمتش میبافم و بعد دونه آخر رو هم از زیر میبافم.
این شکل در میاد. ببینید. خب الان کلا بافت ما به همین صورت هستش. ببینید هر 6 رج الان این قسمتی که من مدلم رو انداختم با یک گیره یه رنگ دیگه علامت میزنم. اینجا انداختم دیگه. خب اینجا رو یه علامت میزنم. استثناءً ابتدای کارم چون شروع کارم بود 6 تا رج بافتم مدل رو انداختم، ولی از این به بعد هر 8 رج یک بار باید این مدل به همین صورتی که توضیح دادم انداخته بشه. خب بعد وقتی که میخواید 8 رج رو بشمارید، ببینید اینی که علامت زدید رو نشمارید. بعد از این 8 رج باید ببافیم و بعد مثل همینی که انجام دادیم یک بار دیگه انجام بدیم. و اینجا هم الان من این گیره رو میزنم این قسمت که دونه اضافه کردم. این قسمتم ببینید بعد از این رو نمیشمارم، باید 6 رج ببافم و بعد دوباره دونه اضافه کنم سمت چپ و سمت راستش. این سمت و این سمت رو باید دونه اضافه کنم. هر 6 رج یک بار علامت زدم و این آبیه علامت زدم برای پیچم که هر 8 رج یک بار هست، این هر 6 رج یک بار. خب این رو من به همین صورت میبافم و بعد بهتون میگم که باید چطوری این قسمت رو کم بکنیم. حالا من این رو میبافم، بعد یک بار دیگه مدل رو بهتون نشون میدم و بعد دیگه خودتون ببافید تا برسیم به این قسمت. اندازه میگیرم که چقدر بافتم و دونه هام به چند تا رسیده. خب دوستان الان این قسمت که من اضافه کرده بودم بعد 6 رج بافتم، یعنی ببینید بعد از این گیره زرد که بشمارم 1 2 3 تا بافت رکن دارم، یعنی 6 رج. خب بعد که به این مرحله رسید دوباره بعد دونه اضافه کنم. یک بار اینجا اضافه کرده بودیم، حالا اینجا هم باید اضافه بکنم. دونه اول رو در میارم و داخل دونه دوم به همون شکل قبل دونه اضافه میکنم. یکی به این صورت، یکی به این صورت اضافه میکنم و بافت رکن رو ادامه میدم. تا برسم به قسمت وسط که برای بافت پیچ در نظر گرفتم. ببینید دوستان اینجا که علامت زده بودم این قسمت پیچم رو انداختم. این قسمت من پیچ رو انداختم. وقتی بشمارم 1 2 3 تا هستش. توی این قسمت باید 4 تا بافت رکن داشته باشیم که پیچ رو بندازیم. الان نباید بندازیم، برای این قسمت هستش که باید 3 تا بافت رکن داشته باشیم یا همون 6 رج. اینجا 8 رج یک بار هستش. پس این رو همینطور میبافم. بافت رکن که تموم شد این 16 تا رو از زیر به شکل بافت ساده هستش میبافم. اینا رو میبافم تا برسم به انتهای کار. خب این ساده رو بافتم. الان رسیدم به بافت رکن. این رو میبافم تا 2 تا دونه آخر که اونجا هم باید دونه اضافه بکنیم. تا حلقه آستین که برسیم به این صورت هستش. خب رسیدم به 1 2 تا دونه آخر. تو این دونه باید دونه اضافه بشه. به این صورت یک دونه، یه دونه هم از قسمت زیرش دونه اضافه میکنم و دونه آخر رو هم از زیر میبافم. خب اضافه کردن رو انجام دادم. حالا این رو در میارم. این رو در میارم و اینجا میزنم. اینجایی که دونه اضافه کردم که یادم بمونه این قسمت دونه اضافه کردم که 3 تا بعد بافت رکن دوباره دونه اضافه کنم. و الان این قسمت باید من یه 2 رج ببافم تا 8 رج بشه و بعد مدلم رو بزنم. خب الان ببینید از این گیره آبی که زدم
ببینید 1 2 3 4 تا بافت رکن بهم داده. وقتی که 4 تا بافت رکن شد ما باید مدلمون رو به همین صورتی که اینجا انداختیم مدل رو بزنیم. به چه صورت میزنیم؟ ببینید با یه میل کمکی 4 تا دونه اول رو وارد میل کمکی می کردیم، 2 تا 3 تا 4 تا و این رو مینداختیم زیر به این صورت و بعد 4 تای بعدی رو شروع می کردیم به بافتن. خب این 4 تا رو اول می بافتم، 2 تا 3 تا 4 تا و بعد 4 تای میل کمکی رو می بافتم. 1 2 3 و 4 و بعد دوباره این 8 تای دونه بعد رو 4 تاشو مینداختم داخل میل کمکی، 2 تا 3 تا 4 تا. این بار میل کمکی رو سمت خودم یعنی رو نگه می داشتم به این صورت و بعد 4 تای این سمت رو اول می بافتم، میل اصلی رو 1 2 3 4 و بعد این 4 تای میل کمکی رو 1 2 3 4. خب مدلمون رو اینجا زدیم و بقیه بافت رو از زیر می بافیم. الان ببینید دونه هایی که اضافه کردیم برای بافت رکن الان اینجا 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 تا باید شده باشه. خب دوستان الان من این رو انجام دادم. ببینید الان این سمت 23 تا دونه هستش که زیاد کردیم، این سمت هم 23 تا دونه هستش. الان اینجا مدلمون رو انداختیم. خب من این گیره آبی رو در میارم، میزنم این قسمت که مدل رو زدم که فراموش نکنم. خب الان دوباره به بافتمون ادامه میدیم. خب که اینجا الان بعد از این گیره زرد ببینید یه دونه بافت رکن هست، باید 3 تا بشه که دوباره اضافه میکنیم. بعد وقتی که اضافه کردیم 24 تا دونه که شد، بعد من میام توضیح میدم که باید چه کار بکنیم. خب دوباره الان بعد از این گیره آبی که نشونه این بودش که برای زیاد کردن هست، ببینید خودش رو که نمیشمارم، بعدش 1 2 3 تا بافت رکن دارم، دوباره باید زیاد بکنم. این بار که دونه زیاد بکنم دونه های بافت رکن هم میشه 24 تا دونه. به این صورت زیاد میکنم. ببینید الان 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 تا شده به این صورت. ولی اینجا هنوز نباید مدل بندازیم. خب بعد این 16 تا رو از زیر می بافم.
الان اینجا نباید مدل بندازیم، به همون شکل ساده بافتم رو میبافم و بعد اینا هم که رکن هستش اینا رو هم از زیر میبافم تا برسم به 2 تا دونه آخر که این قسمت هم باید دونه اضافه بکنم و دونه ها میشه 24 تا دونه. خب الان رسیدم به 2 تا دونه آخر که تو این دونه اضافه میکنم به این صورت و بعد دونه آخر رو از زیر میبافم. خب الان دوباره گیره زرد رو در میارم و میزنم این قسمت که دونه اضافه کردم. خب الان به این صورت در اومد. 2 تا مدل زدیم الان. خب الان من دوباره بافتم که این قسمت که علامت زدم 1 2 3 4 تا الان بافت رکن دارم. گفتم که بعد از اینکه 4 تا بافت رکن برای این قسمت شد ما باید مدلمون رو بزنیم. الان باید اینجا مدلمون رو بزنیم، بعد بافت رکنمون هم که 24 تا هستش. دوباره این رو به همون صورتی که گفتم بافت پیچمون رو میزنیم. ببخشید 1 2 3 4 تا 5 تا انداختم. خب 1 2 3 4 تا این رو توی میل کمکی میذاریم و قسمت زیر میذارم و بعد این 4 تا رو شروع میکنم به بافتن. نخم اشتباه، باید بیارم این رو بذارم و بعد این 4 تا رو اول ببافم. 1 2 3 4 تا رو اول میبافم و بعد این دونه هایی که بهتره اینو بشکافم، این در رفته روی میز هستش، یه کمی سخته بافتن. 3 تا 4 تا. خب پس این 4 تا دونه رو ابتدا روی میل کمکی میندازم. یه دونه هم در رفته. خب این 4 تا رو روی میل کمکی انداختم، سمت زیر میبرم و بعد ابتدا نخم را میارم این رو. ابتدا این 4 تایی که توی میل اصلی هست رو میبافم. 1 2 3 3 و 4 و بعد نخ رو میندازم اون سمت و 4 تایی که توی میل کمکی هست رو میبافم. 1 2 3 و 4 به این صورت و بعد این قسمت رو هم همین کار رو میکنم. 1 2 3 4 این بار میل کمکی باید سمت خودمون باشه و ابتدا این 4 تا دونه زیر رو میبافم. 1 2 3 4 و بعد نخ رو میارم این سمت و این 4 تا رو که داخل میل کمکی هست اونها رو میبافم. 1 2 3 و 4 به این صورت و بعد بافتم رو ادامه میدم.
دونه ها از زیر هست 2 تا 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 و 24 تا. خب ببینید دوستان الان 1 2 3 سومین پیچم رو هم من زدم. این قسمت این گیره آبی رو در میارم، اینجا میزنم، نشونه میزنم که اینجا پیچم رو زدم و این هم آخرین باری بودش که من دونه رو اضافه کردم. من الان 2 رجه دیگه میبافم و بعد باید حلقه آستین رو بافتش رو براتون توضیح بدم. خب دوستان الان رسیدیم برای حلقه آستین. بعد از گیره زرد ببینید الان 1 2 3 تا بافت رکن بافتم. ببخشید من اون قسمت به جایی که بگم گیره زرد گفتم گیره آبی. خب برای بافت حلقه آستین ابتدا 6 تا دونه باید از این سمت و 6 تا دونه هم از این سمت کور بکنیم. اولین دونه رو در میارم، دومین دونه رو از زیر میبافم و دومین دونه رو به این صورت از زیر دونه اول خارج میکنم. این شد 1 بار و بعد همینطور این رو میبافم، از زیر دونه قبلش در میارم 2 تا، اینو میبافم و بعد از زیر این دونه در میارم 3 تا، به همین صورت ببینید 4 تا، 5 تا کور کردم و الان 6 تا. خب 6 تا از این سمت کور کردم، دیگه زیاد کردن نداریم. این گیره رو در میارم و بعد به بافتم ادامه میدم. بافت رکن هستش، میبافم بافت رکن رو میبافم، میرسم به بافت پیچ که دیگه زیاد فعلا مدل نباید بندازیم. این سمت از زیر هستش، از زیر میبافم به این صورت. دیگه الان باید فقط حواسمون باشه که بعد از هر 8 رج بافت پیچمون رو بندازیم. خب بافت رکن رو هم میبافم از زیر، بعد این قسمت هم دوباره باید 6 تا دونه کم بکنیم. این رو تا انتها میبافم، رج بعد 6 تا دونه رو کم میکنم. خب اینو تا انتها بافتم و بعد رج بعد کم کردم. به همون صورتی که اون سمت رو کور کردم کم کردم، این سمت رو هم همینطور کور میکنم. اینو از زیر میبافم و بعد از زیر دونه اول خارج میکنم 1 بار، 2 بار، 3 بار، 4 بار، 5 و 6. خب و بعد بافتم رو ادامه میدم. من این رو تا انتها میبافم. خب دوستان از این به بعد باید یک دونه یعنی 2 تا یکی فقط باید بکنیم هر رج و تا دونه های ما برسه به 26 تا دونه. خب یعنی من الان اینو بافتم، از روی این دارم بهتون میگم. خب الان ما این قسمت هستیم، این رو بافتیم، ولی از اینجا به بعد دیگه دونه هامون رو باید
هر رش فقط یه دونه کم بکنیم. الان به انتهای رش که رسیدیم، دونه ای رو که میخواید کم بکنید به این صورت کم بکنید. ببینید این دوتا دونه که روی میل موند از این سمت بگیرید و دوتا رو یکی بکنید به این شکل و بعد رجمون رو ادامه میدیم. بافت رکن رو میبافم. من این رو میبافم تا برسم به دوتای این قسمت. خب دوباره رسیدم به این دوتا دونه آخر. اینجا رو هم به همون شکل، ببینید به همون شکل کور میکنم. به همین صورت کور کردنمون رو ادامه میدیم تا دونه هامون به 26 تا برسه و بعد میگم که چجوری باید کور بکنید. ببینید این قسمت مثلا رسیدید داریم میبافید اینجا رو هم رکه میبافید، اینجا رو از رو میبافید، اینجا رکه میبافید، به این دوتا دونه که رسیدید کور میکنید. دوباره رجتون رو شروع میکنید به بافتن. به این دوتا که رسیدید دوباره به همون صورتی که توضیح دادم کور میکنید تا دونه هاتون برسه به 26 تا دونه. خب دوستان ببینید الان به همون روشی که بهتون گفتم دونه ها رو کور کردم. الان 26 تا دونه روی میل هستش و بافتمونم پیچمون 1 2 3 4 5 6 تا هستش که دیگه نمیخوایم پیچ بندازیم، آخرای رج هستش. ببینید به این صورت الان کور کردنمون رو باید تغییر بدیم و دوتا باید کور بکنیم. یعنی تو هر رج ما کور کردن داریم. از این قسمت شروع میکنم، یک دونه کور میکنم. وقتی دونه هام رسید به 26 تا یک دونه اینجا کور میکنم. بافتم رو ادامه میدم. الان اینجا باید اینا رو از رو ببافم. یعنی هر رج باید کور بکنیم. فقط این 16 تا دونه وسط در نهایت باقی میمونه. بعد اینجا هم 2 تا دونه کور میکنم به این صورت. از این سمت کور میکنم که اینجا حاشیه‌اش بهتر بشه، یعنی حاشیه زیبایی به ما میده. اینو اینطوری کور میکنم. بعد رج بعدم دوباره باید کور بکنم به این صورت. این دوتا رو اینطوری کور میکنم و بافتم رو ادامه میدم دوباره به این صورت. میبافم. دوباره دوتا هم از این سمت به این صورت کور میکنم. دوتا که منظورم دوتا یکی میکنم. بعد دوباره رج بعدم یک دونه کور میکنم به این صورت و بعد بافتم رو ادامه میدم. رو از رو میبافم. اینا رو از رو میبافم. یه دونه هم از رو هست، اینو از زیر میبافم و بعد دوباره اینجا یک دونه کور میکنم و بعد دوباره رج بعدم یک دونه اینجا کور میکنم و بعد این دونه های زیر رو میبافم، دونه های پیچم رو به این صورت. به این صورت رو میبافم.
و بعد این دوتای آخر رو هم کور میکنم به این صورت. خب الان ببینید فقط یک دونه این سمت مونده، یک دونه این سمت مونده که اینم کورش میکنم. اینو با یکی از دونه های این قسمت میگیرم کور میکنم و در نهایت باید 16 تا دونه روی میل داشته باشم. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 و اینم دونه 16 همی که کورش میکنم به این صورت. الان فقط همین 16 تا مونده که اینها رو هم یک دفعه با هم دیگه کور میکنم و بافت آستینمون به پایان میرسه. خب این رو به این صورت من دوتا یکی میکنم. تا انتها این دوتا یکی میکنم و بافت آستین به پایان میرسه. خب آستین ما به این شکل در اومد. خب الان برای قسمت جلوی لباس تکه‌ای که بدون جا دکمه هست رو میخوام ببافم. 66 تا دونه سر انداختم که 10 تا دونه برای حاشیه در نظر گرفتم که حاشیه‌اش رو هم میخوام به صورت آکاردون ببافم و بقیه دونه ها یعنی 56 دونه بعد رو باید به صورت بافت رکن ببافیم. خب برای این بافت ابتدا من 9 تا دونه رو باید به شکل ساده ببافم و یک دونه رو هم برای پنس کنار این حاشیه در نظر میگیرم که به این صورت شروع میکنیم به بافت. اولین دونه رو من در میارم و 9 تا رو باید به صورت بافت ساده ببافم و از رو شروع میکنم. ابتدا این یک دونه، این دومی، 3 4 5 6 7 8 9 و دهمین دونه رو از زیر می بافم تو این رج. اینجا اینو میخوام پنس درست بکنم، پس از زیر می بافم و بقیه دونه ها رو هم به شکل بافت رکن تا انتها می بافم، یعنی همه رو از زیر می بافم. خب من این 56 دونه رو از زیر می بافم. رج بعد رو هم دوباره چون بافت رکن هست از زیر می بافم. بعد که رسیدم به این 10 تا دونه بهتون میگم که چه کار باید بکنیم. خب من اون رج رو بافتم و دوباره رج زیرم رو بافتم، یعنی رکن رو بافتم. دوباره رسیدم به این 10 تا دونه. این 10 تا دونه گفتم این دونه برای پنس هستش که اون رج از زیر بافتم. ببینید این رج نخ رو باید بیارید رو، این رو نبافته وارد میل بکنید و نخ رو میبرم زیر و این 9 تا رو که الان از زیر هستش میبافم. اینا بافت ساده هستش. اون رج از رو بافتم، این رج باید از زیر ببافم. خب این 9 تا رو از زیر میبافم به این صورت. دونه آخر رو هم از زیر میبافم. خب ببینید برای اینکه بافت آکاردئون ببافیم هر 4 رج یک بار باید برعکس کنیم بافت سادمون رو. ببینید الان کلاً 1 2 3 رج هستش. این رج رو هم من میبافم به صورت بافت رو هست. این 9 تا 2 تا 3
4 5 6 7 8 9 تا رو میبافم از رو و بعد دونه ای که برای پنس هست توی این رج از زیر بافته میشه و بعد بقیه دونه ها بافت رکن هستش. همه رو به صورت بافت زیر میبافم. اینا رو باید همه رو از زیر ببافم. الان ببینید این قسمت من اینی که اینجا سر انداختم 1 2 3. خب من این رو همه رو از زیر میبافم. خب اون رج رو من بافتم. الان دوباره رسیدم به این رج. این 5 و 6 تا رو دوباره بعد بافت رکن ببافم. این قسمت که برای دوخته حواستون باشه که این مدلی نخ رو بندازید، دونه اول رو نبافته خارج بکنید و بعد بقیه دونه ها رو بافت رکن ببافیم تا برسیم به اون 10 تا دونه حاشیه. خب اینا رو من از زیر میبافم. هر 4 رج یک بار بافت حاشیه‌مون رو که به صورت بافت ساده هستش باید جابجا بکنیم که الان 4 رج تموم شده و این کار رو الان انجام میدیم. بافت رکنم رو من میبافم. خب الان رسیدیم به 10 تا دونه حاشیه. ببینید اینجا 10 تا دونه هستش. این 9 تا که به صورت بافت ساده بود و این یه دونه به صورت پنس باید ببافیم. نخ رو مینداختیم رو، باید بندازیم رو و این دونه رو توی این قسمت نبافته وارد میل میکنم و بعد اینجا ببینید الان باید جابجا بکنیم. این قسمت الان گندمی هستش، باید 4 رج رو به صورت بافت برعکس یعنی ببافیم. ساده بافی هستش ولی این سری به این صورت هستش. اینا رو از رو میبافم. این 9 تا دونه رو از رو میبافم. به این صورت این از رو میبافم و بعد رج برگشت. حواستون باشه توی این قسمت دونه اول رو هم ببافید. من یادم رفت این قسمت ها رو انجام بدم. از این به بعد این دونه ها رو میبافم. اولین دونه ها رو که اینجا خطمون صاف بالا بره. خب حالا این 9 تا دونه از زیر هستش. ببینید الان جابجا شده. 4 رج 4 رج باید این قسمت رو به این صورت ببافیم. این 9 تا دونه رو به این صورت و بعد این یه دونه که برای پنس هست تو این قسمت از زیر بافته میشه و بعد 56 تا دونه ها از به صورت بافت رکن این رو میبافیم تا انتها که برسیم به قسمتی که باید پیله درست بکنیم. به این شکل بافته میشه. کار خاص دیگه ای نداره. خب من این بافت رو میبافم رکن رو و بعد دوباره 56 تا رکن رو میبافم. دوباره میرسم به این قسمت توضیح میدم. خب بافت رکنم رو بافتم، رسیدم به این 10 تا دونه و این دونه‌ای که برای پنس هستش. نخ رو سمت رو میندازم، نبافته دونه رو وارد میل میکنم و این 9 تا دونه الان از رو هستش. شروع میکنم از رو بافتن به این صورت. خب الان ببینید بافت آکاردئونمون داره خودشو نشون میده. به این صورت در اومده. از این سمت هم به این صورت در اومده تا انتها که تا قسمتی که پیله رو میخوایم درست بکنیم باید اینا رو هر 4 رج یک بار به این صورت تغییر بدید.
خب دوستان، قسمت جلو این تکه رو من انقدر بافتم دقیقا مثل قسمت پشت، فقط یک رج کمتر بافتم که چون میخوام اینجا رو پیله درست بکنم. برای زدن پیله به این صورت هستش که شما از همون ابتدا میاید 2 تا 10 تا یعنی 20 تا یا 2 تا 9 تا 18 تا دونه رو در نظر میگیرید، بیشتر سر میندازید برای پیله درست کردن. من در اینجا 2 تا 9 تا رو در نظر گرفتم این قسمت برای پیله درست کردن. برای پیله درست کردن به یک میله کمکی هم احتیاج داریم که دو سرش اینطوری باز باشه. از همین میلایی که برای بافت جوراب استفاده میکنن میتونیم ما استفاده بکنیم. ببینید 14 تا دونه رو من به صورت بافت رکن میبافم. 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 تا و این 18 تای این قسمت رو میخوام پیله درست بکنم. خب 9 تا دونه رو داخل میله کمکی میندازم. 1 2 3 4 5 6 7 8 9. این 9 تا رو اینطوری به این شکل سمت رو قرار میدم و برای اینکه بافتمون بتونیم راحت تر ببافیم این کار رو میتونید انجام بدید. ببینید یک دونه از میل بالا با یک دونه از میل با یک دونه از این میل بالایی رو با یک دونه از این با هم بگیرید به این شکل و این دوتا رو به این صورت در بیارید. این دونه رو در بیارید از این دوتا دونه و دوتا دونه رو خارج بکنید به این شکل. خیلی هم نمیخواد این رو سفت بکنید و بعد این کار رو ادامه بدید. یک دونه از میل بالایی و یک دونه از میل پایینی رو اینطوری میبافم. دونه رو در میارم و دوتا رو خارج میکنم به همین صورت. یک دونه از این و یک دونه از میل پایینی دوتا دونه رو خارج میکنم. یک دونه از این، یک دونه از میل زیری با هم میگیرم و خارج میکنم به این شکل در اومده. یک دونه از این دونه یک دونه از دونه زیر به این صورت تا این 9 تا دونه ما تموم بشه. الان 2 تا دونه مونده. این دوتا رو هم همین شکل انجام میدم. در میارم. دونه آخر رو هم به همین صورت انجام. ببینید الان یه تیکه پیله ما به این شکل درست شد. خب حالا قسمت بعد رو هم باید انجام بدیم. 9 تا دونه بعدی. 9 تا دونه بعدی رو وارد میل یدک میکنم. 2 تا 3 4 5 6 7 8 9. این بار اینا رو زیر قرار میدم. این رو میبرم زیر و بعد دقیقا مثل همین سمت شروع میکنم به بافت. اینا رو به هم نزدیک میکنم. یک دونه از این میل بالا و یک دونه از میل پایینی رو میگیرم به این صورت و دو تا دونه رو الان خارج میکنم به این شکل. دوباره همین کار رو تکرار میکنم.
یک دونه از میل بالایی، یک دونه از میل پایینی. دونه رو در میارم و اون دوتا رو خارج میکنم. اینو به همین شکل انجام میدم. تا 9 تا دونه ای که توی میل کمکی هست به پایان برسه. خب الان 2 تا مونده. دونه آخر رو هم به همین شکل درست میکنم. خب ببینید پیله ما به این شکل در اومد و بعد میل کمک دیگه احتیاج نداریم. بقیه دونه ها رو میبافم. از زیر هستش میبافم. این قسمت هم به همون صورتی که براتون توضیح دادم میبافید. نخ رو میارید رو این دونه نبافته. الان 4 تا رش شده. ببینید 1 2 3 4 تا باید جا به جا بشه. این بار از زیر میبافم. دوستان نگاه کنید این قسمت به این شکل در اومده. به صورت بافت آکاردئون در اومده. ببینید 1 2 3 4. بعد از هر 4 رج اینجا جابجا شده. این سمت هم نگاه کنید 1 2 3 4. برای شمردن میتونید از این قسمت ها که راحت تر هستش استفاده کنید. 1 2 3 4. الان بافتم رو عوض کردم و بعد بافتمون رو اینجا باید الان کشباف ببافیم. مثل قسمت پشت کشباف رو میبافیم. اولین دونه رو گفتم ببافید. اینجا از رو هست. 2 تا 3 4 5 6 7 8. این 9 تا دونه به این شکل است. اینم این بافتی هستش که به این صورت در میاد. اینجا از زیر بافته میشه و بعد الان از این قسمت باید کشباف بزنیم. میایم 9 تا رو از رو میبافیم. 4 تا رو ببخشید. 1 2 3 4 تا از رو، 4 تا از زیر. 1 2 3 4. دوباره 4 تا از رو. 1 2 3 4. ببینید وقتی که 4 تا از رو بافتید این قسمت رو بهتره که اون 4 تایی که یعنی بهتره که باید این کار رو انجام بدید. 4 تایی که الان باید از زیر بافته بشه رو خب 2 تا یکی میکنیم که هم این پیله ما یکم جمع‌تر وایسه. به این صورت 2 تا یکی میکنیم. هم از زیر میبافیم هم که 2 تا یکی میکنیم. این 1 این 2 این 3 و اینم 4می. کم اینجا سفته. خب این 4 تا رو هم از زیر بافتیم و بعد الان 4 تا باید از رو ببافیم. 1 2 دیگه کور کردن نداریم. 2 3 4 و 4 تا از زیر. 1 2 3 4 4 تا از زیر. 1 2 3 4 تا از رو. 1 2 3 4
و این دوتای آخر رو هم همیشه به صورت بافت رکن میبافیم به این صورت که دوخت تمیزتر اینجا بهمون بده. خب رج بعد این دوتا که از زیر بافته میشه، بعد الان این 4 تا رو هست میبافم 3 4 این زیره 1 2 3 4 4 تا رو 4 تا زیر 4 تا رو دوباره 1 2 3 4. ببینید این قسمت پیلمون به این شکل در اومد. حالا من این رج رو ببافم بعد نشون بدم. 1 2 3 4 تا زیر 4 تا رو 4 تا زیر و این دونه 2 4 5 6 7 8 9 تا نخ رو میارید رو، نبافته این رو میندازید و بعد اینا رو باید از زیر ببافید. هنوز 4 تا رج نشده که بخوایم تغییرش بدیم. ما هم به همین شکل از زیر میبافیم. پیله ما به این شکل در اومد. الان نگاه کنید این قسمت پشت لباس هست. الان ما این قسمت رو بافتیم. این کشبافمون، من اینو صافش کنم. الان باید به همین اندازه کشباف که برای قسمت پشت بافتیم اینجا رو کشباف رو ببافیم. من کشباف رو میبافم. بعد از اینکه کشبافمون به همون حدی رسید که قسمت پشت رو بافتیم، الان باید این رج رو از زیر ببافم و بعد این قسمت ها رو هم ببافم و رج بعد رجی هستش که باید تقسیم بندی کنم برای بافت پیچ. میخوام این قسمت رو 12 تا دونه این قسمت رو برای پیچ در نظر گرفتم. پس یک رج از زیر شروع میکنم به بافت. دیگه بافت کشباف تموم شد و دوباره بافت رکن داریم. اینا رو از زیر میبافم. تا برسم به 10 تا دونه حاشیه که اونا همینطور ادامه پیدا میکنن، فعلا تغییری نمیکنن. خب الان رسیدم به این 10 تا دونه حاشیه که مثل قبل میبافم. نخ رو میارم رو، این دونه نبافته وارد میل میشه و اینجا بافتمون 1 2 رج هستش، هنوز باید از رو ببافم. فعلا تغییرش نباید بدم. بعد از هر 4 رج باید بافتم رو اینجا تغییر بدم. خب الان رسیدیم به این قسمت. اول من این حاشیه رو میبافم. ببینید الان این قسمت 1 2 3 تا هستش، یه رج دیگه باید بافته بشه فعلا. خب پس این 9 تا دونه رو از زیر میبافم. نه تا رو از زیر میبافم. دونه دهمی، دونه پنسمون هست، از زیر بافته میشه. جهت دونه رو تغییر میدم، از زیر میبافم و حالا رسیدم به این قسمت. ببینید این قسمت اینجا باید حلقه آستین بخوره. خب دونه هایی که اینجا میذارم باید بیشتر از این سمت باشه و این قسمت رو میخوام من بافت پیچم رو بزنم. این قسمت رو 8 تا دونه رو به صورت بافت رکن میبافم، یعنی از زیر 2 تا
3 4 5 6 7 8. این 8 تا به صورت بافت رکن هستش و 12 تا دونه، یعنی 2 تا 6 تا رو برای پیچ در نظر گرفتم. نخ رو میندازم و از رو میبافم این 12 تا رو که برای پیچ هست. 2 تا 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 تا دونه و اینجا باید 14 تا دونه مونده باشه. 2 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14. این 14 تا هم بافت رکن میشه. خب یک رج قبل که من از زیر بافته بودم، اینم دومین رج. باید 4 رج دیگه ببافم تا بافت پیچم رو بندازم. الان من 4 رج دیگر رو به همین صورت، این 14 تا بافت رکن، 8 تای این ور بافت رکن، این قسمت حاشیه هم که میدونید الان اینجا باید تغییر بکنه، به همون صورت قبل میبافم و این 12 تا دونه هم 2 تا 6 تا 12 تا دونه هم که بافت ساده هستش. پس 4 رج دیگه میبافم و بعد پیچ رو میزنیم. خب الان ببینید دوستان، از این پشت من میشمارم، از این 12 تا دونه‌ای که به شکل بافت ساده بافتیم، 1 2 3 4 5 6 رج بافتم. خب 6 رج بافتم و الان میخوام این 12 تا دونه رو بافت پیچ بزنم. برای بافت پیچ میتونید از یک میله کمکی به این صورت استفاده بکنیم. خب الان میام این 8 تا دونه‌ای که به شکل بافت رکن هست رو به همون صورت میبافم. 2 3 4 5 2 4 5 6 7 8. خب اینجا 14 تاست، ببخشید. 8 9 10 11 12 13 14. این 14 تا رکن رو بافتم، رسیدم به این قسمت. ببینید برای این قسمت 2 تا 6 تا من در نظر گرفتم پیچمو، یعنی این قسمت 3 تا 3 تا باید جابجا بکنیم. ببینید 1 2 3 تا میندازم توی میل یدک، زیر میزنم، میذارم و بعد اول این 3 تا رو میبافم. نخم رو میارم اینجا رو، 1 2 3 و بعد 3 تایی که توی میل یدک گذاشتم رو میبافم. حواستون باشه که نختون رو جابجا بکنید که جهت نخی که دارید میبافید درست باشه. 2 تا 3 تا. اگر بدون میل کمکی هم میتونید ببافید، انجام بدید. 6 تا دونه رو یه دفعه در بیارید. فقط این برای کسایی که مثلا مبتدی هستن و یه وقتی دونه هاشون در نره، من این روش رو بهشون دارم یاد میدم. دوباره این قسمت 1 2 3. حالا این 3 تا باید سمت خودمون باشه و بعد توی میل اصلی رو، پس اول باید توی میل اصلی رو ببافیم. 2 تا 3 تا و بعد نخ رو ببینید از این قسمت بیارید و بعد این 3 تایی که اینجا هست رو ببافید. حالا این در نمیاد. خب بندازید زیر و بعد این 3 تا رو ببافید که توی میل یدک هست. 1 2 3. و بعد بافتمون رو ادامه میدیم. اینجا رکن هست، شروع کنیم به بافت. 1. شمارش هم لازم نداره. این بافت ها رو به همون صورت قبلی که میبافتیم میبافیم. به این صورت این نبافته وارد میل میشه. ببینید اینجا الان 1 2 3 4 تا باید بافتمون رو تغییر بدیم. از رو میبافیم به این صورت. این رو از رو میبافم
استثناء برای شروع رج من 6 رج بافتم، ولی از این به بعد هر 8 رج یک بار بافت پیچمون رو باید بزنیم. اینجا که پیچ زدیم با یه دونه از این گیره ها علامت میذارم به این صورت و از این به بعد هر 8 رج یک بار باید پیچ بزنیم. دیگه این قسمت رو نمیشماریم. یعنی بعد از هر 4 تا بافت ریکنی که درست شد پیچمون رو میزنیم. خب دوستان الان بعد از این علامتی که زدم نگاه کنید 1 2 3 4 این خود اینو نمیشماریم. خب پیچ رکنه اینو نمیشماریم. از بعدش 1 2 3 4 تا بافت رکن که به ما داد دوباره باید این 12 تا دونه رو پیچ درست بکنیم دقیقا مثل همین قسمت. خب باید حواسمون باشه که همینقدر باید ببافیم. این قسمت پشت رو باید الگو قرار بدیم که این قسمت رو هم برای حلقه آستین اینجا کور کردن داریم. ببینید اینجا 1 2 3 4 5 6 7 8 تا بافت رکن که کامل شده. بعد این قسمت رو کور کردن برای حلقه آستین. باید حواسمون باشه که این قسمت هم به همون صورت باشه. ببینید از این ابتدا بعد از کش باف 1 2 3 4 5 6 الان 7 تا هستش. الان نباید حلقه آستین رو بزنیم. الان من میام پیچ این قسمت رو میزنم. خب این رو در میارم. اینا رو باید بافت رکن رو ببافم. 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 این 14 تا بافت رکن رو بافتم. اینجا رو بیایم دقیقاً مثل همین قسمت که پیچ زدیم این قسمت رو هم به همون صورت درست میکنیم. 1 2 3 این 3 تا رو میذارم زیر. نخم رو میارم این قسمت. اول این 3 تا رو میبافم. 1 2 3 و بعد نخ رو اون زیر میندازم. 3 تایی که داخل میل کمکی هست رو میبافم. 2 3 و بعد دونه های این قسمت رو انجامش میدم. 1 2 3 این سمت خودم میمونه. اول این 3 تا رو میبافم. 1 2 3 و بعد نخ رو میارم اینجا و این 3 تایی که داخل میل کمکی هست رو میبافم. 1 2 3 و بعد بافتم رو ادامه میدم. میام 8 تای این سمت رو رکنه میبافم. و بعد بافت این قسمت رو به همون صورت دونه رو نبافته وارد میل میشه. از پشت میشمارم 1 2 3 4 تا شده. باید جابجایی داشته باشیم. از رو میبافم. به این صورت رج بعد این دونه رو از زیر میبافم. این سمت گفتم دونه های اول رو هم ببافید و بعد 9 تا دونه از زیر هست. اینو از زیر میبافم. این دونه پنسه اینجا از زیر میبافم. 8 تا بافت 8 تا دونه رکنم رو هم میبافم.
و بعد این 12 تا بافت رو هست. خب این 12 تا هم که از رو بافتم، دوباره میرسم به 14 تایی که از زیر و بافت رکن هست. خب این 14 تا رو بافتم. ببینید الان به این شکل در اومده. من این قسمت رو میشمارم 1 2 3 4 5 6 7 8 تا شده. خب وقتی که 8 تا شد باید مثل همین قسمت الان ببینید 1 2 3 4 5 6 7 8 تا که تموم شده، من این قسمت حلقه رو زدم. خب الان باید حلقه آستین رو اینجا باز بکنیم. ابتدا من این رو در میارم، میزنم این قسمت که پیچم رو زدم، این رج رو بافته بودم، اینجا من پیچ رو زدم، درسته؟ اینو اینجا من پیچ رو زدم، اینجا علامت میزنم و الان میام حلقه آستین رو 6 تا دونه کور میکنم. 2 تا دونه اول رو با هم میگیرم، از زیر 2 تا یکی میکنم و بعد دونه بعد رو از زیر میبافم به این صورت و از زیر دونه قبل اینطوری در میارم. این شد 2 تا. الان 3 تا، 4 تا، 5 تا، 6 تا. پس 6 تا به این شکل کور شد و بعد بافتم رو ادامه میدم. بافت پیچم رو هم نباید فراموش کنم که بعد از هر 4 تا بافت رکن بعد از گیره یا همون 8 رج باید بافت پیچم رو تا انتها که بافت تموم میشه به این صورت بزنیم. خب اینا رو فعلا از زیر باید ببافم. اینو بافت رکنه، اینو هم از زیر بافته میشه. این قسمت رو هم فراموش نمی کنیم که اون دوری که گفتم رو باید رعایت بکنیم. الان نخ رو میندازم، این دونه رو میندازم اینجا و باید از رو ببافم. هنوز 4 تا نشده رجب. از رو میبافم و بعد رج بعد. خب الان من میشمارم اینجا 1 2 3 تا شده. هنوز دونه اول رو میبافم. ببینید توی این قسمت ها دونه اول همش بافته میشه ولی توی این قسمت دونه اول رو من نبافتم. خب اینو از زیر میبافم 9 تا رو. دونه پنسم از زیر بافته میشه. بافت رکنم رو میبافم به این صورت. 1 2 3 4 5 6 7 8. بعد 12 تا بافت سادم رو میبافم برای پیچه. خب الان یه دونه رو باید از رو ببافم و بعد بافت رکنم رو میبافم. خب الان رسیدم به این 2 تا دونه آخر که برای حلقه هستش. اینجا این 2 تا دونه رو هم به این صورت ببینید با هم
یکی میکنم. دیگه کور کردن برای حلقه نداریم. بافتمون رو ادامه میدیم. بافتمون رو ادامه میدیم تا برسیم به یقه که یقه این قسمت باید یکم پایین تر از این یقه باشه. ببینید مثلا الان یقه پشت تا اینجاها بافتم، میخوام که برای جلو یکم باید گودتر باشه دیگه. این قسمت ها باید یقه رو بندازیم. من رسیدم به این قسمت ها بهتون توضیح میدم. پس این بافت رو همین شکل میبافیم دیگه. برای حلقه آستین کور کردن نداریم. بافت های رکن این سمت و این سمت رو ببافید. این قسمت ها هم به همین صورت تغییرات رو بدید و از این علامت هم هر 8 تا بافت رکن که شد پیچتون رو به همون صورتی که گفتم توضیح دادم ببافید. ببینید الان این علامتی که زدم بالاش 1 2 تا شده، هنوز 2 تا دیگه که شد دوباره پیچو بزنید و بعد به اندازه ای که رسید من میگم که باید برای حلقه چه کار بکنید. ببخشید دوستان، من گفتم که باید حلقه رو شروع بکنی بعد از این بافت ها. منظورم یقه بودش. خب ببینید الان من اینقدر بافتم. از اولین پیچی که زدم 1 2 3 4 5 تا پیچم رو کامل زدم و الان بعد از این گیرم نگاه کنید 1 2 تا بافت رکن دارم. من الان اینو میذارم قسمت پشت. از این قسمت هم بشمارم 1 2 3 4 تا بافت رکن مونده تموم بشه. میخوام اینجا یقه رو بزنم. برای یقه ابتدا 12 تا دونه کور میکنیم. نخم رو میندازم اون سمت و از زیر دوتا رو یکی میکنم. این 1 و این رو میبافم. 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 و 12. این قسمت به این صورت تموم شد. خب و بعد بافتم رو ادامه میدم. الان ببینید چند تا رکن مونده. 2 تا 3 تا 4 5. من این رو بردارم از اینجا. 1 2 3 4 5 6 تا مونده و بعد 12 تای پیچ رو میبافم. از رو هستش. و بعد این قسمت بافت رکنم رو میبافم. بعد برمیگردم. خب این قسمت بافت رکن رو میبافم. بعد از گیره الان 1 2 3 تا داریم. هنوز نباید پیچو بزنیم. 2 تا 3 تا 4 تا 5 تا 6 تا 7 تا. اینم میبافم. 12 تا رو چون کور کردن داریم تو قسمت یقه از اینجا رو با هم ادامه میدیم. دونه ها هم کم شده. خب این رو میبافم. 2 تا دونه مونده به آخر به این صورت کم میکنم و بعد برمیگردم. الان 1 2 تا بافت رکن
3 تا، 4 تا، 5 تا و بعد 12 تا ساده که برای پیچ هست رو میبافم. و بعد اینجا بافت رکنم رو. خب الان ببینید اینجا بعد از این گیره 1 2 3 4 تا بافت رکن به من داده. الان باید مدل رو بزنم. 4 5 6 7. ببینید برای مدل زدن هم از میل کمکی میتونید استفاده بکنید، از این میل میتونید استفاده بکنید، هم که به این صورت هم میتونید استفاده بکنید اگر که میدونید دونه هاتون در نمیره. ببینید 6 تا دونه رو 1 2 3 4 5 6 تا دونه رو رها کنید و بعد ابتدا این 3 تا رو بگیرید با این میل به این صورت و بعد مواظب باشید فقط در نره و بعد این 3 تا رو با این میلتون بگیرید 2 تا 3 تا و بعد این رو بندازید روی میل و بعد 6 تا رو با هم از زیر ببافید. 1 2 3 4 5 این دونه رو من درست کنم 5 و 6 به این صورت هم میتونید ببافید و بعد دوباره این 6 تا رو خارج کنید به این صورت. اول این رو بگیرید، این 3 تا رو با این میل بگیرید و بعد این 3 تا رو دو تا این 3 تا رو و بعد اینا رو بندازید روی میل ببافید. از هر کدوم که راحت ترید با هر کدوم که راحت ترید میتونید استفاده کنید، یا از میل کمکی استفاده کنید یا از این روشی که من میگم. این روشی که ممکنه دونه ها در بره به درد سر بیافتید به این صورت و بعد بقیه بافت رو 1 2 3 تا رو میبافیم. 2 تا مونده به آخر رو دوباره اینجا به همین شکل کور میکنیم. به این صورت کور میکنیم. الان ببینید 1 2 3 4 تا بافت رکن مونده. تا 2 تا بمونه باید این کار رو انجام بدیم. بعد بافت رکن رو میبافیم 2 تا 3 تا 4 تا. الان من این گیره رو اینجا بزنم. اول اینجا که پیچم رو زدم فراموش نکن. خب بافت 1 2 3 4 تا رو بافتم. الان 12 تا ساده رو میبافم برای پیچ 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 و بعد بافت رکنم رو میبافم. بیش ببینید برای قسمت پشت برای سرشون من 16 تا دونه گرفتم، ولی چون این قسمت پیچ داره و یکم ممکنه اینطوری جمع وایسه بعد دونه های بیشتری رو در نظر بگیریم برای سرشونه. خب الان بافتمون رو ادامه میدیم. بعد از این گیره‌ای که زدم الان یک دونه بافت رکن داریم. شروع میکنیم به بافت رکن رو میبافم به این صورت. پیچ ها رو میبافم 12 تا رو
9 10 11 12. رسیدیم به این قسمت. 2 تا از زیر میبافم و بعد این 2 تا رو به این صورت کم میکنم. الان دونه ها رو میشمارم. 2 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21. 21 شد. 2 تا 4 5 6 7 8 9 10 12 14 16 17 18 19 20 21 22 تا شد. بازم باید کور بکنیم. هنوز دونه های کم زیاده. خب اینو از زیر میبافم. 2 تا از زیر میبافم و بعد 12 تا 2 تا نیست 3 تایم. درسته؟ 3 تا از زیر میبافم. 12 تا دونه از رو و بعد این دونه ها رو از زیر میبافم. باید حالا اندازه گیری بکنیم بس قسمت پشت ببینیم که چقدر مونده تموم بشه. فعلا یه دونه دیگه کم بکنم. خب اینو میبافم از زیر. الان هنوز نشده برای پیچ. اینا رو از زیر میبافم. 12 تا دونه است و بعد میرسم به این 3 تا دونه. یه دونش رو میبافم. این 2 تا دونه آخر رو هم با هم به این صورت یکی میکنم. خب الان 21 دونه مونده. 2 4 6 8 10 12 14 16 17 18 19 20 21. ببینید 21 دونه mونده. ولی خب بعد که من میخوام یه پیچ دیگه بندازم اینا به این صورت جمع میشه و بعد همین اندازه میشه برای دوخت سرشونه. خب الان 2 تا دونه از زیر میبافم. 2 تا دونه کلا مونده بافت ریکن. 12 تا رو از رو میبافم. خب 12 تا رو از رو میبافم و بعد اینا رو از زیر بافت ریکن هست خب اینو میشمارم چند تا شده. 3 تا. بافت ریکن رو میبافم از زیر و بعد 12 تا دونه رو میبافم. دیگه کور نمی کنیم دوستان برای یقه. این 2 تا باید بمونه. خب این 2 تا رو از زیر میبافم. الان یه اندازه گیری بکنیم. قسمت پشت ببینیم به چه شکلی در اومده و چقدر دیگه باید ببافیم. دقیقاً از اینجا میذارم کش بافا روی هم. خب اینا به این صورت. خب الان ببینید اینقدر مونده ببافم. یعنی یک بار دیگه که اینجا پیشو بزنم بعدش دیگه تموم میشه. بافتم رو ادامه میدم. اینجا 2 تا دونه از زیر هست. 12 تا رو. میبافم اینا رو.
یه دونه هم از رو هست، اینا زیره. خب الان ببینید 1 2 3 4 توی این رج این قسمت باید پیچم رو بندازم و آخرین پیچ هستش. اینا رو از زیر میبافم به این صورت. 1 2 3 4 5 6. ابتدا این سه تا رو میگیرم و بعد این سه تا رو. اینا رو میندازم روی این میل، 2 تا 3 تا و بعد 6 تا رو با هم میبافم. 1 2 3 4 5 6 و بعد این 6 تا رو خارج میکنم به این صورت. اول این 3 تا دونه رو با این میل میگیرم و بعد این 3 تا رو 1 2 اینم سومی رو میگیرم و بعد این 3 تا رو میندازم روی میل و بعد شروع میکنم به بافت. از زیر میبافم 1 2 3 4 5 6 و بعد این 2 تا دونه رو از زیر میبافم. خب 2 تا رو از زیر میبافم و بعد رژ بعد این دونه رو از زیر میبافم. کلا 2 تا رکن مونده بود، الان 12 تا رو از رو میبافم به این صورت. پس 21 دونه موند. باید از زیر ببافم، رکن هست. 1 2 3 4 5 6 7 یه رژه دیگه میبافم، بعد دوباره اندازه بگیریم. دیگه کار خاصی نباید انجام بدیم چون که پیچمون هم زدیم. دو تا دونه آخر رو هم از زیر میبافم. بافت رکن است. خب من یه اندازه دیگه میگیرم. ببینید الان برای اندازه گیری من بافت های رکن این قسمت رو میتونم بشمارم یا اینکه سانت بزنم. که سانت بزنیم بهتر هستش. ببینید الان 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 14 16 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 و توی 32می دیگه من کور کردم. خب 31 باید کامل ببافم. خب الان این رو هم میشمارم. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28. پس هنوز باید ببافم. من این رو همینطور میبافم. 28 تا هستش تا 31 بافت رکن داشته باشم. خب من این قسمت رو بافتم، به این شکل در اومد و دقیقاً اندازه پشت.
بافتم. الان میخوام این رو کور بکنم. ببینید این قسمت 21 دونه مونده، ولی قسمت سرشونه پشت 16 تا دونه هستش. خب بعد این قسمت رو برای اینکه جمع بشه اینجا یه بار دیگه پیچم رو میندازم و بعد کور میکنم به این شکل. این دوتا رو با هم کور میکنم، دوتا یکی میکنم و بعد این رو میبافم، از زیر این در میارم، این رو میبافم، از زیر این در میارم به این شکل. صدا میده. اینم در میارم، بافتای رکن رو اول کور میکنم و بعد این قسمت رو ببینید دونه ها رو جا به جا میکنم و بعد کور میکنم. یک، دو، سه. خب این بعد زیر بود. بعد این سه تا رو میگیرم، یک، دو، سه. داخل میله کمکی میندازم، یک، دو، سه. و بعد این 6 تا رو کور میکنم به این شکل. یک دونه میبافم و بعد از زیر این در میارم. این کار رو میکنیم که بالا جمع وایسه. یه دونه میبافم از زیر این به این شکل. یک دونه میبافم از زیر این در میارم، زیر این در و آخرین دونه رو هم میبافم و به این شکل کور میکنم و بعد این قسمت رو هم به همین صورت. یک، دو، سه. یک، دو، سه. اینا رو این سمت میندازم، دونه رو بعدا درستش میکنم و بعد اینو کور میکنم. یک دونه میبافم، بذارید این دوتا دونه رو هم داخل همین بکنم. یک، دو. و بعد این رو از این در میارم به این صورت. به همین شکل تا انتها اینا رو کور میکنیم. آخرین دونه رو هم کور میکنم به این شکل. این دونه در رفته، اول این رو درستش میکنم و بعد این رو میبافم، از زیر این خارج میکنم، دونه آخر رو هم میبافم و از زیر این به این شکل خارج میکنم. خب به این صورت در اومد. بعد اینو باید بچینیم. ببینید الان اگه بخوام اینا رو به هم بدوزم به این شکل اندازه هم در اومده. ببینید
خب این بافتمون به پایان رسید. خب دوستان الان میخوایم قسمتی رو ببافیم که جا دکمه میخوره. این هم دقیقا مثل همون تکه بافته میشه و چون قرینه هم هستن به این صورت باید ببافیم. ببینید 66 تا دونه سر انداختم که 18 تا دونه وسط برای پیله ها هستش و به این شکل باید ببافیم. ابتدا 56 تا دونه رو باید به صورت بافت رکن ببافیم. دونه اول رو هم میبافم این قسمت. خب من 56 تا دونه رو از زیر میبافم تا برسم به این 10 تا دونه این قسمت. خب الان من این قسمت رو از زیر بافتم و رسیدم به این 10 تا دونه. برای این 10 تا دونه به این شکل هستش که باید این رو یه دونه برای پنس در نظر گرفته بودم که تو این قسمت از زیر میبافم و بعد نخ رو به سمت خودم میارم و این 9 تا دونه رو باید از رو ببافیم. 1 2 3 4 5 6 7 8 9. خب من این رج رو براتون بافتم که قرینه هستش برای کسایی که مبتدی هستن تازه شروع کردن. گفتم که یه وقتی اشتباه نکنن و بعد رج بعد دقیقا دیگه مثل همون قسمت باید بافته بشه. ببینید اولین دونه بافته میشه اینجا از زیر هستش و هر 4 رج یک بار ما باید اینا رو تغییر بدیم. الان که هنوز 4 رج نشده، خب اینا رو از زیر باید ببافیم. 2 3 4 5 6 7 8 9 و این دونه که برای پنس هستش نخ رو میاریم سمت خودمون، نبافته وارد میل میکنیم و بقیه دونه ها رو از زیر میبافیم. بعد این کار رو انجام میدیم. دوباره هر 4 رج یک بار باید اینا رو تغییر بدیم. این قسمت ساده بافی هستش و بعد ادامه میدیم همون شکلی که اون تکه رو بافتیم میبافیم. فقط این قسمت باید جا دکمه بزنیم که موقعی که میخوام جا دکمه بزنم میام و جا دکمه زدن رو توضیح میدم. خب دوستان عزیز الان من این تکه رو انقدر بافتم و میخوام اینجا جا دکمه بزنم. ببینید برای این تکه من میخوام ببینید یک دونه اینجا جا دکمه بزنم، یک دونه اینجا 2 تا، یه دونه اینجا 3 تا، 4 تا و یک دونه هم اینجا بزنم. ببینید یعنی باید از اینجا من شروع کنم برای جا دکمه. 1 2 3 4 و 5 تا. خب من این قسمت رو میشمارم، این بافت هامو ببینم چند تا شده. این فقط اینایی که از رو هستش میشمارم. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11. توی 12می که از بافتای رو هستش میخوام جا دکمه بزنم. خب این قسمت رو ببینید از اینجا میشمارم. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 و اینجا 12می هستش که میخواد 12می رو میخوام که جا دکمه بزنم. بعد از 4 رج تشکیل شده دیگه باید 2 رج که ببافم جا دکمه رو بزنم. الان من یک رج رو بافتم. ببینید یک دونه بافته رکن دارم اینجا. خب بعد الان توی این رج میخوام جا دکمه رو بزنم. 5 تا دونه رو این پنسم رو بافتم و الان توی این 9 تا دونه هستیم. 5 تا دونه رو از زیر میبافم. 2 تا 3 تا 4 تا و 5 تا میبافم. بعد این یک دونه رو میام از زیر این
دونه قبلی به این صورت در میارم. الان یک دونه به این شکل کور کردم و بعد دونه بعد رو میبافم، دوباره میام از زیر دونه قبلش این رو در میارم. الان 2 تا دونه من کور کردم و بعد بقیه دونه ها رو از زیر میبافم. و بعد رج بعد دونه اول رو که باید ببافم، 2 تا، 3 تا، 4 تا و بعد این 2 تایی که اینجا کور کردم باید الان 2 تا به این شکل سر میندازم. 1 2 و بعد بقیه بافتم رو ادامه میدم از زیر و بعد اینم پنسمون هست. نخم رو میارم رو، نبافته وارد میل میکنم و بعد بقیه دونه ها از زیر بافته میشه. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 تا دونه الان داریم و اینجا رو جا دکمه زدم. جا دکمه زدن رو به این صورت انجام میدیم و همونطوری که بهتون گفتم تو قسمت هایی که بهتون نشون دادم باید جا دکمه بزنیم. یعنی از این قسمت بالا 1 دونه، اینجا 2 تا، 3 تا، 4 تا و 1 دونه اینجا 5 تا. الان من اولین جا دکمه رو زدم به این صورت و بعد بقیه بافتم رو ادامه میدم، جا دکمه ها رو میزنم و دقیقاً مثل همین قسمت باید تقسیم بندی بشه، کشباف ها بافته بشه و هیچ فرقی نداره، فقط اینکه قرینه هستش دیگه، باید همین رو رعایت بکنید. الان من این قسمت تکه‌ای که جا دکمه میخوره رو بافتم. ببینید 1 2 3 4 5 تا جا دکمه زدم به همون صورتی که براتون توضیح دادم. اگر شما بخواید دکمه ریز بدوزید، ببینید چون من میخواستم که دکمه نسبتا درشتی رو برای این انتخاب کردم بدوزم، جا دکمه ها رو به این صورت زدم. اگر شما بخواید از این دکمه های دایره‌ای ریز استفاده بکنید، جا دکمه رو به صورت معمولی بزنید، یعنی یک ژوته بزنید، 2 تا یکی بکنید که جا دکمه هاتون کوچیک‌تر باشه. و خواستم این پیله‌ای که این قسمت زدم چون قرینه هستش این رو براتون توضیح بدم. دوستان برای این قسمت ما 14 تا دونه رو از زیر بافتیم و بعد 9 تا دونه رو داخل میل یدک قرار دادیم و میل یدک رو قرار دادیم و بعد با 9 تای دیگه با هم 2 تا یکی کردیم، همونطوری که توی ویدیو توضیح دادم به این صورت هستش. ولی برای این قسمت من اول از اینجا شروع کردم، یعنی وقتی که این بافتم رو حاشیه رو بافتم و دونه پنسم رو بافتم، اینجا 8 تا دونه رو از زیر بافتم و 9 تا رو داخل میل یدک قرار دادم و میل یدکم رو زیر قرار دادم. یعنی دقیقاً اومدم کاری رو کردم که برای این قسمت انجام دادم. ببینید چون این پیله همین هستش، فقط قرینه هم هستن و باید کاری رو انجام بدید که برای این قسمت اول انجام دادید برای این انجام بدید. اینجا یعنی 9 تایی که گذاشتید داخل میل یدک زیر قرار دادیم، اینجا زیر قرار دادید، اینجا هم باید زیر قرار بدید و بعد دوباره برای این قسمت ببینید 9 تا رو من داخل میل یدک قرار دادم، میل یدک رو قرار دادم و با دونه های 9 تای بعدی اونها رو 2 تا یکی کردم. دقیقا کاری رو اینجا انجام میدیم که این قسمت انجام دادیم، یعنی یه وقتی اشتباه نکنید وگرنه بقیهش به همین صورت هستش. این قسمت برای حلقه هست، اینجا این قسمت هستش، کارهایی که این قسمت انجام دادیم بر این قسمت انجام میدیم و پیچ هامون دقیقاً به یک اندازه هست. ببینید 1 2 3 4 5 6 7 تا و یه دونه هم اینجا به این صورت 1 2 3 4 5 6 7 تا، یه دونه هم کوچیک اینجا زدیم. الان باید دوختمون رو شروع بکنیم که
ببینید برای دوخت من یکم این رو دوختم. بهتون گفته بودم که باید طوری ببافید که این برجستگی ها داشته باشه که برای دوخت آسون باشه. ببینید برای دوختن یک دونه برجستگی از این سمت رو میگیرید، با یه دونه برجستگی روبروش با هم دیگه میبافید. الان این آستین هستش دارم میدوزید، ببخشید گفتم میبافید. یک دونه از این برجستگی با یک دونه از برجستگی روبروش، اینطوری که بدوزید دوخت خیلی یه دستی رو بهتون میده، به این شکل در میاد. ببینید این پشت کار هست و اینم روی کار هستش و کار تمیزی بهتون میده. و بعد دوختمون رو به همین صورت ادامه میدیم. یک دونه برجستگی این سمت رو پیدا میکنیم، با یک دونه از این سمت رو با هم میگیریم و میدوزیم. یه دونه از این سمت، یک دونه از این سمت. خب من تمام درس ها رو میدوزم و بعد با هم دیگه باید یقه رو شروع بکنیم که دونه بگیریم و ببافیم. خب دوستان عزیز، بافت ما به پایان رسید. الان فقط باید برای یقه دونه بگیریم و به صورت کشباف 4x4 مثل همین لبه آستین ببافیم. برای دونه گرفتن میتونید از قلاب استفاده بکنید، به این صورت که ببینید این قسمتی که حاشیه هستش رو دونه نمیگیریم، از این قسمت دونه میگیریم، از اینجا دونه میگیریم با استفاده از قلاب. ببینید یک دونه من در میارم و اون رو روی میل میندازم. دوباره اینجا یک دونه در میارم. چون که بافتمون کشباف است و جمع میشه، بهتر هستش که یعنی باید این کار رو انجام بدیم دیگه. از هر یه دونه از این گندمیایی که میبینید یک دونه بگیرید به این صورت. یک دونه میگیرم و میندازم روی میل تا انتها به همین صورت هستش. باید دونه بگیریم. من به همین صورت دونه میگیرم و بعد میشمارم ببینم که چند تا شده. باید یه 80 خورده بعد دونه بگیریم برای این بافت. خب دوستان، من از این قسمت یقه دونه گرفتم. الان ببینید از تیکه جلو از این سمت و این سمت 26 تا دونه گرفتم. 26 تا این سمت، 26 تا این سمت و قسمت پشت رو هم 32 تا، یعنی در مجموع 84 تا دونه الان روی میل هست. ببینید دوستان، برای اینکه از قسمت جلو دونه بگیرید باید یکم فشرده تر دونه ها رو بگیرید، چون که دونه اون وقت کم میارید. باید حداقل 26 تا دونه بتونید از این قسمت جلوها بگیرید. و بعد الان باید کشباف 4x4 رو ببافیم، یعنی 4 تا از زیر و 4 تا از رو. با 4 تا از زیر شروع میکنیم به بافتن. 2 3 4 4 تا از رو. 2 این دونه رو درست کنم. 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 تا از رو و 4 تا از زیر باید ببافیم. 1 2 3 و 4.
به همین شکل 4 تا زیر 4 تا رو میبافیم. من یه چند سانتی میبافم و بعد میگم که چند سانت بافتم. خب دوستان، لباس ما به پایان رسید. برای قسمت یقه من 9 سانتی متر کشبافش رو بافتم و الان قسمت ها رو اندازه گیری میکنم براتون. ببینید از این قسمت سرشونه تا اینجا 42 سانتی متر شده. بعد این قسمت رو اگه بخوام اندازه بگیرم از این زیر بغل تا این قسمت 27 سانتی متر هستش. آستین از این قسمتی که دوختیم از حلقه آستین تا کشباف 31 سانتی متر هستش. خب دوستان، این لباس برای بچه‌ای که 2 ساله هست و اگه ریزنقش باشه تا 2 سال و نیم هم میتونه این رو استفاده بکنه. و اگر شما بخواید برای بچه‌ای که 3 سالش هست ببافید، اگر با همین نخی که من معرفی کردم و با میل شماره 3.5 ببافید، تقریبا همین قدر یعنی سر بندازید. فقط بعضی از قسمت ها رو باید یه چند رجی بیشتر ببافید. مثلا این قسمتی که بافت رکن داره تا برسه به زیر بغل رو یه چند تا بافت رکن بیشتر ببافید. قسمت حلقه آستین رو هم چند رج بیشتر ادامه بدید. بعد برای آستین هم یکی دو تا بافت رکن اینجا رو بیشتر ببافید و برای قسمت دامن هم یکی دو تا بافت رکن رو اینجا اضافه بکنید. خب امیدوارم که از این آموزش لذت ببرید، شما هم ببافید و از بافتنی لذت ببرید. دوستان، اگر از این بافت خوشتون اومد کانال من رو سابسکرایب کنید و اگر سوالی داشتید در کامنت ها برام بنویسید، خوشحال میشم و تا اونجا که بتونم کمکتون میکنم. و مثل همیشه براتون آرزوی سلامتی میکنم. امیدوارم که هر جای دنیا که هستید شاد و سلامت باشید. خدا نگهدار.